السلام علیکم. و علیکم سلام. اکا جان سازش موتینجه. تشکر. اوی برادرها در آمدن چی جان جول دورن یا؟ خود دیگه او همو دنبالی پدرش است. اکا موضوعی که پیشنهاد کرده گیم موضوعی خیلی خیلی خوبه اکا. این نظر خدمت. خب. برای مثال خیلی یا برادر توجیکه برادر همه می شوه. نیکی یک جهت دیگه مثال چند دقیقه پیش برادر دیگر برآمد گفت مثال نشری نکنیم برای خانواده و مصیبت با مثال سه وینای چهار وینای خیلی ایش هم مثال درست. یعنی ما بگذاریم همین خیل ما بگذاریم این همین نمود جوانانی ما هزارها قربان شوند در همون زندان ها در همون نمیدونم یخدان های سر از دنیا بگذارن ما در این باره گپ نزنیم به خاطر که برای مادرش درد میشود. نه برادر نه برادر این مثال این گپ خیلی هم درسته گپ او هم درسته. نه گپی او کجاش منطقی است که شما گپ نزنیم برای مادر او درد الکای مادر او درد دیده است دردی به فرزندی از این زیاد درد دیگه نمیشوه. ما دنبال جنایتکار هستیم که جنایتکاران اساسی در این قضیه کیا هستند. ما زبان رودکی خطی میگم که برای ما آمار را نشان بتین که در روسیه خب اینا بگذار در همه جا مهاجر هست. من اینم قبول دارم در روسیه چند هزار نفر یا که چند صد نفر مرگ طبیعی اثر از خواب خیست که از دنیا گذشته است. چند نفر کشتن، چند صد نفر در زندان دار کشیده شد، چند صد نفر تجاوز کردن. یعنی حکومت ما همین نقشه را داره برای مردم. یعنی چیزای شهروندای تاجیک یا روسا را در شهروندای تاجیک که سالانه 2000 شهروند ما از دست میتیم برای ما. یعنی میگن شهروند جمهوری تاجیکستان در خارج کشور زیر حمایت دولت قرار داره. یعنی هر یکی این عضوی همین جامعه هر یکی که در تاجیکستان زندگی میکنه نه بس از ملتش ازبک از تاجیک از تاتار هر کسی که نیست وقتی در خارج کشور است خب اون نفر باید که زیر نظارت دولت باشه. به خاطر چی؟ چون سر قانون میگه. درست؟ خب اگر که مدام ما زیر نظارت دولت قرار داریم دولت ما حکومت ما وزارت کارهای خارجی سفارتخانه ما برای ما از سال 2010 بگذار 2000 بگذار 2015 تا امروز یک ساله آمار را که سالانه چند نفر از دنیا میگذره و به کدام سبب ها میگذره آیا ما همین آمار را روی دست داریم که من بآموزم نظر کنم که خب مرگ طبیعی 1990 نفر فقط 10 نفر کشته بودستن فلانی یا که 1000 نفر تجاوز 1000 نفر کشته 1000 نفر دار وقتن 1000 نفر پاره کردن 1000 نفر به نام و نشان. این آمار برای این ملت لازم است. باید آمار آشکار باشه برای ما آشکار باشه تا من تهمت نکنم. شما مرا میگن شما تهمت میکنین من میگم آمار نشان بتین من بخونم بگم که تهمت نمیکنم. اکا هیچ کنم این انا ما خودم نمیگم تو تهمت میکنی نه کی این من میگم اندیشه خودم ممکن باشه همین اموری که خیلی گفته هستی ممکن باشه. من نیفتم دگجا هست دگجا. نه من نمیگم اون رسانه‌ای است یا مثلا باید برای ما آگاه باشه. چرا باید نباشه؟ باید مردم بدونه حکومت این سری پنهانی نیست. یه چیز سری پنهانی دولت است بگذار پنهان باشه. ولی در این مسئله باید من وقتی میبرم از مهاجرت گپ میزنم حکومت باید برای من اسناد بتگویه که این ای گپ این هاشه تو دروغ میگی. این از سایت وزارت کارهای خارجی داخل شو در اونجا نوشته شده است آمار اسناد کی سال تولدش و حکومت برای اونها چه کاری را انجام داد نوشته شده باید باشه. همش روی ورق باید باشه. این چیز پنهانی نیست که شما میگوی من نمیدونم شاید باشه. برادر بگو که نیست همین چیز نیست. درست نه اکا من نمیدونم مردکیش نمیدونم من میگم نیست همین چیز باشه. نه که من یک گپ دیگه میگم مثال رنگ و جو آدم دستن پشتستن ایش درست در تاجیکستان هم خیلی هستن مثال این گفتی گپو زندگی های جورا یک از چیز طبیعی میمرد یک از چیز نوفهمی. و چرا بچه وزیر نمیمرد تجاوزش نمیکنن داروش نمیکشن در مرگ؟ چرا برای یک بچه وزیر وقتی مریض میشود مخصوص عملیات ورتالیات نمیدونم میک راکت از آلمان میپره میگیره همون شب میبره در بیمارخانه آلمان تبابتش میکنن. برای چی؟ برای مهاجر 10 روز بیچاره بچون و چرا خواب است صاحب درک پیدا نمیکنن. برای چی؟ چرا بچه گنرال چرا بچه حکومت وقتی جنایت کرد
بچه حکومت بود اگر خطا نکنم. فرداش در آلمان پیدا شد، گویا که او در آلمان بود. در یک شب بلیط، پاسپورت، چیتای پیما، رفت هتل، همه رزرو شد، رفت جاش گرفت. چرا مهاجر تاجیک 10 روز در مرگ سایه پیدا نمیکنه؟ خیلی گوش که خودت مثال اینقدر دلت مثال میسوزه درست، مرم دردم میکنه درست. نیکی اکا یاردم کردن در کو، یاردم حکومت باید بکنه، وظیفه من، مسئولیتی من نیست. ما مبلغ جدا میشود در وزارت کارهای خارجی، مبلغ میلیون دلار مبلغ جدا میشود. اکای سلمان خودت مثال داد فریاد های مهاجرت میکنی درست؟ خودت اینا کانال داری، خودت نه مثال گروپتون کانال دارد. خب شاید مثال شما از همین گروپ فایده زیاد میبینید. حالا مثال تماشابیناتون ممکن 80-90% مهاجر باشه. خب داد وای فقط این مهاجرانه. خب خیلی نمیشود مثال من نمیگم 50% همین درآمد خطان، یگان اقلا 10% وظیفه ما نیست. شما مردر ماندگین تودخوری رفتین. شما کسایی هستین که صبر که برادر، شما کسایی هستین که مسئولایی که هستن میگه شما بدزدین. این همین صدای مردمه که گپ میزنه، لااقل اگر یوتیوب براش پول بده نمیدونم 50 یورو اگر 20 یورو براش بده، همون را بگی برای مهاجر بده. سفارتخانه یا اینکه حکومتی که از خارج از امریکا 2 میلیارد دلار در دوام اینمی دولتداری رحمانوف 2 میلیارد دلار گرفته است فقط از امریکا. 4 میلیارد ما قرضدار هستیم. این پولی که برای همچین یک کشوری کم بیزاعت داخل می شود چرا یه طلب نمیکنیم؟ فایده دیدستی تا حساب ماجرا فایده دیدستی. خودت مثال من نمیگم تو باید بده حداقل یک مثال خودت گفته ایست اما یا صدقه بکن در روی خدا. من در روی خدا صدقه میکنم. من برای تو نمیگم که من در روی خدا صدقه میکنم تو من بفهم. اگر میکنم شما موضوع را درست بفهمی. این یک از نشانه‌های بیسوادی است که تو صدقه بکن. من اگر صدقه کنم من میدونم دکی بکنم و میدونم کی بکنم و در کجا بکنم. این قرض شهروندی من است نزد پروردگارم. من قضیه پروردگارم اینجا داد و گرفت دارم. اگر میکنم نامه اعمال ما است، اگر نمیکنم او هم نامه اعمال ما است. ولی اگر که یک مهاجر که میمره برای من مسئولیت نیست. سفارت خالی کن، وزارت خالی کن، رهبریت خالی کن. من میرم سفیر میشم، من میرم رئیس میشم. بیا از جلوی من بگی بگو برای کمک، من میرم کمکش میکنم. مدام که حالا ما مسئول داریم، ما یک حکومت در سطح بین الملل داد میزنیم، کشوری افسانوی میگیم، گلگل شکوفان میگیم، پیشرفته میگیم، کار و بلا میگیم. چرا اونها نمیکنم؟ چرا تو اول مخاطب اونها رو نمیکنی که اول نظری من حکومت است، اگر نمیکنم تو برای کمک. بس میگو وظیفه من نیست. چی باید مثال وظیفه نباشه همین داد وای کدستی. بیا خدا نگهبانت. آخه قطعی به سواد بحث کردن. من باید در او رونی تو بفرم مردر همانم برم تودخوری در هم بالای تود قطعی چق بکنم. ای مردم آخه در او رونی شما نمیشه و بحث کردن. واقعا من میگم یا من دیوانم یا من نمیفهمم. خدایا برای من یک عقلی درست‌تر بده که من همین مردم نمیفهمم و یا اینکه شما مرا نمیفهمید. تو چوا میبروی گپ میزنی؟ من گپ میزنم، قانون برای من اجازه است گپ میزنم. من گپ نمیزنم او حقی من است. میخوام گپ میزنم، نمیخوام حاضر همین کنوبکر رد مرا میچخم، خاموش میکنم، خداحافظ گود بای میرم دنبال زندگیم. ولی یک جسد تاجیک وقتی میمره من از تو نمیپرسم، تو این حق جواب دادن نداری. و من برای مردم میگم که مردم ما حکومت داریم، سالانه از بودجه کشور میلیون ها دلار یا میلیون ها سامانی داخل این وزارت میشود، گیجا میشود. وزیر بچه رئیس، گیم پرکرور، نمیدونم بچه های اونمو سفیرا را بین، خانه های مخصوص لوکس در مسکو، ماشین های مخصوص یا عبید چون 500,000 تا 150,000 روبل میروند در یک رستوران میشنن عبید میکنن، اوجن بگم میخورن. ولی وقتی که یک جسد 10 روز میمونه اینه میبرو میگه تو بلا کمک کنی، تو چوار نمیکنی. اوه جوانی خوب، من باز هم میگم اگر میکنم و هموطنا خودشون میدونن، کسایی که در جای شاید براشون کمک رسید است کردیم شاید، و من از این پروردگار میکنم. خداوند برای من خودش بدونه که آیا من میکنم یا که نمیکنم و من هیچ مسئولیت واقعا ندارم. قرضی من نیستم، من همچون یک مسئول نیستم که باید یک جسد جوانی تاجیک من باید کمک بکنم.
و ایلو اگر کمک هم بکنم وابسته از ایمان و از وجدانم است. باز هم میگم شما این حقی را ندارین ایمان و وجدان مرا سوال بتین. این یک چیزی است که بین پروردگار و بین او انسان است. ولی شما درست درک بکنید یک فهمیشتون یک کم باز هم میگم کسایی که میبروین میدانی بس اول یک اطراف سفر بکنین برین یکان کشورهای پیشرفته. من واقعا نمیتونم دیگه در سطح شما پایان به فروختان بحث بکنم، عصبم خراب میشه واقعا. شاید بعضیا میگن چرا داد میزنی، نمیتونم در او رون شما دیگه ایستم در همون زمین نمیشه. من نمیگم من یک نفری بسواد، یک نفری اینتلیجنت، یک نفری 5 دانشگاه خوندم، نه محیط خب نمیدونم زندگی نمیدونم سفرهای زیاد، هجرت‌های سالهای طولانی، 10 سال عمری من در مهاجرت شاید این تاثیر میرسه برای یک انسان. میبینه زندگی یک پولندی را، یک هلندی را، یک آمریکایی، یک افریقایی، نمیدونم یک انگلیس، یک ژاپنی میبینه قیاس میکنه. یک توریست ژاپنی میبینه در آلمان میگرده در چی کار مشغول است، یک تاجیک میبینه در چی کار مشغول است. فرق میکنه، اصلا زندگی فرق میکنه دیگه. عصر 21 عصر علم و تکنولوژی پیشرفته دنیا، ما قوای برق نداریم، ما زندگی درست نداریم، ما یک جوانی تاجیک 10 روز به نام و نشان گم میشه، پیدا نمیشه. اگر هم پیدا میشه باز هم باید من بکنیم یا که ما بکنیم یا که آنها بکنن. بس حکومت، وزارت، ساختار چی کار میکنه؟ اونا برای چی هستند؟